از همون اولین روز سال 2021 تا الان شاهد به وجود اومدن یه عالمه عشق جدید و کلی جدایی‌های غیرمنتظره توی زندگی خصوصی بازیگرای معروف ترکیه بودیم که مطمئنم از خیلیای اونا خبر ندارین. میخواین بدونین توی این سال کیا به هم رسیدن و راه کیا از هم جدا شده؟ پس همین حالا عضو کانال لنز بشین و این ویدیوی داغ و باحالو از دست ندین. دمت özdemir و اوزهان کوچ. اولین خبر عاشقانه‌ای که در سال 2021 منتشر شد و عین یه بمب هم رسانه‌ها رو منفجر کرد، شروع رابطه دمت با خواننده ترک اوزهان کوچ بود. دمت قبلاً بارها خبر رابطه خودش و اوزهان رو تکذیب کرده بود و گفته بود ما فقط دوستای صمیمی هستیم. اما انگار این صمیمیت کار دستشون داد و دوستیشون به عشق تبدیل شد. سلین شکرجی و ابراهیم سلیم. سلین شکرجی 32 ساله به تازگی رابطه عاشقانه‌ای رو با ابراهیم سلیمی 42 ساله شروع کرده و این زوج خیلی زود بعد از شروع رابطه‌شون با هم به تعطیلات رفتن. سلین توی یه مصاحبه‌ای در مورد رابطه‌اش گفته که همه چیز بین اونا داره خوب و قشنگ پیش میره. ملیسا دونگل و دنیس شاهین. ملیسا در می 2021 با به اشتراک گذاشتن عکسی از خودش و تاجری به اسم دنیس شاهین با ایموجی قلب شروع رابطش رو با دنیس که پسر صاحب یکی از رستوران‌های زنجیره‌ای در ترکیه است به طرفداراش اعلام کرد. دیلان چیچک دنیز و سور ساوارسون. هنوز یه ماهی از جدای دیلان از علیهان آلاولو نگذشته بود که اون رابطه جدیدی با یک کارگردان ایسلندی به اسم سور ساوارسون شروع کرد. این کارگردان 37 ساله از ازدواج قبلی خودش 3 فرزند داره. هیلال آلتین بیلک و متین هارا. به تازگی عکسایی از هیلال و متین هارا نویسنده ترک توی فضای مجازی منتشر شده و صمیمیت این زوج توی این عکس‌ها باعث شده که خیلی‌ها بگن هیلال به تازگی رابطه عاشقانه‌ای رو با نویسنده ترک متین هارا شروع کرده. اما فعلا این خبر از طرف این زوج نه تایید شده و نه تکذیب. ملیسا شنولسون و امود اویرگن. ملیسا که مدتی بود با عشق سابق توبا بویکوسون در ارتباط بود به تازگی به رابطش با اون خاتمه داده. گفته میشه دلیل این جدایی پیام‌های تبریک عید قربانی بوده که بین امود و توبا رد و بدل شده و ملیسا که دیده امود نمیتونه توبا رو فراموش کنه تصمیم گرفته قید این رابطه رو بزنه. دنیز جان آکتاش و هافسانور سانجاک توتان. این زوج با هم در سریال عشق میگریاند همبازی شدن و آشنایی اونا از همونجا شروع شد. اما این آشنایی بعد از مدتی به عشق تبدیل شد. گویا این زوج مدتی به طور پنهونی با هم در ارتباط بودن، اما بالاخره در سال 2021 به عشقشون اعتراف کردن و اونو علنی کردن. پینار دنیز و ییت کیرازچی. درست زمانی که شایعه‌هایی از رابطه عاشقانه پینار با انگین آکیورک به گوش می‌رسید، مشخص شد که پینار با انگین نه بلکه با ییت کیرازچی همبازی خودش در فیلم آسکین کیامتی به تازگی رابطه عاشقانه رو شروع کرده. کان ییلدیریم و حادیث آچیکگوز. یکی از جدایی‌های جنجالی امسال مربوط میشه به زوج کان و حادیثه. میونه این زوج که رابطه خیلی خوبی هم با هم داشتن بعد از حرفای جنجالی خواننده معروف ترک ابرو در مورد حادیثه و شوهر سابق خودش بدجوری به هم خورد و با اینکه اوایل کان از حادیثه در برابر این اخبار کلی حمایت کرد اما آخرش کارشون به جدایی رسید. حالا حادیثه رابطه جدیدی رو با تاجری به اسم مهمت دینچرل شروع کرده.
این روزا هم شایعه‌هایی از رابطه کان با مانکن ترک چالاشیکل به گوش میرسه. برک آتان و سلین یاجی‌اولو. عشق بین برک و سلین با کامنت‌های عاشقانه‌ای که در شبکه‌های اجتماعی برای هم می‌ذاشتن برملا شد و گفته میشه که رابطه این زوج به سرعت داره پیش میره تا جایی که برک به سلین پیشنهاد ازدواج هم داده و سلین هم با اون موافقت کرده. اوراس کایگیلاراولو و گولجان ارسلان. اوراس اوایل سال یه مدت کمی با برای توزونچا در ارتباط بود و بعد از اون با گولجان ارسلان وارد رابطه شد و اونا با هم به تعطیلات رفتن و اینجوری وجود رابطه‌شون رو تایید کردن. اما وقتی از تعطیلات برگشتن فهمیدن که نمیتونن با هم کنار بیان و به همین زودی از هم جدا شدن تا عمر رابطه‌شون در حد یه تعطیلات رفتن باشه. نیهان یالچین و برکر گوون. نیهال و برکر به تازگی با هم رابطه‌ای رو شروع کردن و این زوج برای اولین بار در بودروم در کنار هم دیده شدن. جالبه بدونین که نیهال 14 سال از برکر بزرگتره. موراد دالکیلیچ و ستاره آکباش. موراد که بعد از جدایی از هانده ارچل مدتی با کسی در ارتباط نبود، به تازگی خبر رابطه عاشقانش با ستاره آکباش، دوست و همبازی هانده ارچل در سریال تو درم را بزن، تیتر اول رسانه ها شد. اما گفته میشه این رابطه به همون سرعتی که شروع شده با همون سرعت هم به پایان رسیده. اوزان دولونای و پلینای ییت. اوزان چند ماهی میشه که رابطه عاشقانه‌ای رو با مدل ترک پلینای ییت شروع کرده. این زوج با به اشتراک گذاشتن عکسای 2 نفره‌ای در شبکه‌های اجتماعی عشق خودشون رو علنی کردن. مرو دیزدار و گورهان آلتونداشار. در ژوئن 2021 خبر جدایی مرو دیزدار از همسر بازیگر خودش عین یه بمب توی رسانه‌ها منفجر شد و از اون داغ‌تر این بود که خیلیا دلیل این جدایی و خیانت مرو به همسرش میدونستن. اما مرو اعلام کرد که اونا خیلی دوستانه از هم جدا شدن و هیچ خیانتی در کار نیست. برای دیدن ادامه این ویدیو روی دکمه عضویت کانال لنز بزنید و با ما همراه باشید. ملیکه ایپهیالووا و آلتو گلتن. ملیکه و آلتو همونطوری که در سال 2019 خیلی یهویی با هم ازدواج کردن، در فوریه 2021 هم با خبر جدایی غیرمنتظرشون همه رو غافلگیر کردن و به صورت توافقی از هم جدا شدن. بعد از اون اخباری از وجود رابطه عاشقانه بین ملیکه و فورکان پالالی سر و زبونه افتاد که البته انگار این رابطه هم به خاطر اختلاف نظرهایی که با هم داشتن خیلی زودتر از انتظار تموم شد. ازگی ایوب‌اولو و اولجان انگین. جدایی ازگی و اولجان یکی از اون خبرایی بود که هیچ کسی نمیتونست حتی فکرشم بکنه. این زوج 1.5 سال میشد که در کنار هم بودن و با وجود عشق آتشینی که بینشون بود همه منتظر خبر ازدواجشون بودن. اما اونا به تازگی از هم جدا شدن و همه رو با این خبر شوکه کردن. ملیسا آسلیپاموی و مصطفی مرتکوچ. در حالی که ملیسا و نامزد فوتبالیستش اوزهان اوزیاکوب در حال تدارک برای مراسم عروسیشون بودن، خیلی ناگهانی تصمیم به جدایی گرفتن. اما هنوز 1 ماه از این جدایی نگذشته بود که ملیسا رابطه جدیدی رو با مصطفی مرتکوچ شروع کرد. آراس بولود اینامری و بیگه اونال.
دیگه فکر کنم همه عادت کردیم هر چند وقت یه بار خبر قهر و جدایی بیگه و آراس رو بشنویم و بعد دوباره اونا رو در کنار هم ببینیم. الانم دوباره یه ماهی میشه این خبر پخش شده، اما از طرف این زوج هنوز نه تایید شده و نه تکذیب و همین باعث شده همه طرفداراشون از جمله خود من منتظر باشن که اونا دوباره با هم آشتی کنن. فرح زینب عبدالله و اف چلیک. این بازیگر در جولای 2021 با انتشار عکسی با متن دوست دارم به طور رسمی رابطه‌اش رو با تهیه کننده موزیک اف چلیک اعلام کرد. بیرجا آکالای و اردم حمزه. بیرجا آکالای به تازگی رابطه عاشقانه‌ای رو با یه معمار به اسم اردم حمزه شروع کرده و این زوج بعد از گذشت یه ماه از رابطه‌شون بالاخره برای اولین بار در جولای 2021 در کنار هم دیده شدن. سفدا ارگینجی و یلماز کوند. این اواخر در حالی که زمزمه‌هایی از ازدواج سفدا و یلماز به گوش می‌رسید، یهویی پیام‌هایی از یلماز فاش شد که نشون میداد اون به سفدا خیانت می‌کرده و اینجوری شد که سفدا بدون از دست دادن حتی یه ثانیه به سرعت برق و باد از یلماز جدا شد. مروه چایران و اسماعیل حاجی‌اولو. مروه و اسماعیل بعد از 1.5 سال رابطه در می 2021 از هم جدا شدند. گفته میشه دلیل جدایشون این بوده که مروه موش اسماعیل رو با یه زن دیگه گرفته. جالبه که پارسال هم اسماعیل با مروه به همسرش دویگو کایاکومارکی خیانت کرده بود و این خیانت هم منجر به طلاق اونا شده بود. رضا کجاآلو و هازال سوباشی. وقتی که در سال 2019 هازال سوباشی به کادر بازیگران سریال گودال اضافه شد، عشق بین رضا و هازال هم شروع شد. اما با تموم شدن این سریال، عشق این زوج هم در مارچ 2021 به پایان رسید. گفته میشه دلیل جدایی این زوج که 16 سال اختلاف سنی داشتن، اختلاف نظرهایی بوده که با هم داشتن. بوراک دنیز و دیدم سویدان. تازگی خبرایی از جدایی بوراک از دیدم سویدان شنیده شده، اما این زوج سوالات خبرنگارا در این مورد رو بی جواب گذاشتن و در این مورد هم تا به حال هیچ صحبتی نکردن. در نتیجه باید منتظر باشیم و ببینیم این خبر راسته یا دروغ. احمد تانسو تاشانلار و اویا اوناستاسی. این زوج که سالها پیش با هم نامزد بودن اما جدا شده بودن، دوباره به لطف بازی در سریال هرجایی در کنار هم قرار گرفتن و با تموم شدن نقششون توی این سریال شروع دوباره عشقشون رو در مارچ 2021 به همه اعلام کردن. اونور تونا و الیف دوان. گویا اونور چند ماهی میشه یه رابطه جدید رو با بازیگر ترک الیف دوان شروع کرده. اما این زوج که توسط خبرنگارا دست تو دست شکار شدن، نه این خبر رو تکذیب کردن و نه تایید. آلپ ناوروز و ابرو شام. آلپ ناوروز و مدل و بازیگر ترک ابرو شام که در سال 2020 با هم وارد رابطه شده بودن، به تازگی با پاک کردن عکسای مشترکشون از فضای مجازی و آنفالو کردن همدیگه به شایعه‌های جداییشون دامن زدن و اینجوری علاوه بر شایعه جدایی اونا، شایعه رابطه داشتن آلپ و همبازیش آیچا آیشین توران در سریال داستان جزیره هم سر زبون افتاد. ملیس ایشیتن و سرگین دویجی. ملیس بعد از جدایی از اوراسکای گیلار اوغلو در 24 مارس 2021 توی پستی که در اینستاگرام خودش به اشتراک گذاشت، عشق جدیدش کمدین معروف فضای مجازی سرگین دویجی رو به همه معرفی کرد.
نور فتاح اغلو و لونت وزیر اولو. این زوج با وجود داشتن یه دختر در اوایل سال 2021 بعد از 8 سال زندگی مشترک برای بار دوم از هم طلاق گرفتن و حضانت دخترشون به نور داده شد. ازگ دمیرتل و جم آنیلکنار. سریال داستان جزیره انگاری قراره یه سریال پر از اخبار عاشقانه باشه، چون هنوز چیزی از شنیده شدن شایعاتی از رابطه داشتن آیچه آیشون توران و آلپ ناوروز نگذشته بود که 2 بازیگر دیگه این سریال ازگ دمیرتل و جم آنیلکنار یه رابطه عاشقانه رو با هم شروع کردن. بهار شاهین و دوروک هانتوکوز. بهار که 5 ماهی میشد با بازیکن تیم فوتبال بشیکتاش وارد رابطه شده بود، تصمیم گرفت از اون جدا بشه. گفته میشه دلیل جداییشون این بوده که دوروکان به یک تیم فوتبال خارجی منتقل شده و بهار قبول نکرده که همراهش به خارج از کشور بره. هانده ارچل و کرم بورسین. با شروع سریال تو درم را بزن، شایعه‌های رابطه عاشقانه کرم و هانده هم شروع شد، اما اونا هیچ وقت این اخبار رو تایید نکردن. تا بالاخره فصل اول این سریال تموم شد و این زوج برای استراحت راهی مالدیو شدن و با به اشتراک گذاشتن عکسای 2 نفره از این سفر عشق خودشون رو به همه اعلام کردن و اینجوری رسانه ها رو ترکوندن. ایلایدا آلیشان و سارکای توتونجو. با همبازی شدن ایلایدا و سارکای در سریال معصومیت، بارها شاهد شایعه‌ای از شروع رابطه عاشقانه‌ای بین این زوج پرطرفدار بودیم که البته هر دفعه از طرفشون تکذیب می‌شد، تا بالاخره همین چند وقت پیش بود که خبرنگارای همیشه در صحنه ترکیه توی بودروم مچ این زوج رو گرفتن و عکسای دست تو دستشون رو منتشر کردن و اینجوری دیگه راه فراری واسه تکذیب این خبر براشون نذاشتن. خب بگیم ببینم نظرتون در مورد این ویدیو چیه؟ دیگه شما کدوم زوجا رو میشناسین که جاشون توی این لیست خالیه؟ اسم اونا رو برای ما بنویسید و این ویدیو رو لایک کنید و برای دیدن ویدیوهای باحال و داغ ما عضویت در کانال لنز رو به هیچ وجه فراموش نکنید.